خب بریم سراغ این لایبرری و با اولین چیزی که شروع کردیم، حالا میخوایم شروع کنیم، خیلی فرقی نمیکنه با چی بخوایم شروعش کنیم. یه ذره جابجا کنم. خب بریم سراغ این. ام، اومده و اولین چیزی که در موردش میخوایم صحبت بکنیم primitive fast util int float wrapper هست. من داشتم مقاله شرکت تریواگو رو نگاه میکردم و به نظر اومد که تو ابتدای امر اگر بخوایم بریم سراغ این مقاله، شاید کمک بیشتری بکنه که ببینیم مثلا چرا داریم از این دیتا تایپ ها، از این کالکشن ها داریم تو جاوا استفاده میکنیم و چرا اصلا اومدن رپر نوشتن روش و چه اتفاقی میفته که ما بخوایم بریم سراغ این قضیه. بریم اول مقالهش رو ببینیم. اومده که صحبت کرده در مورد اینکه آقا ما با حجم دیتای تقریبا در حد پتابایت درگیریم با تو شرکت تریواگو. ام، یه بیزنسی داریم که در حقیقت بیدینگ بیزنسه. بیدینگ بیزنس ها بیزنس هایی هستن که بر مبنای حالا تقاضایی که گذاشته میشه تو سوشال مدیا، مثلا فرض کنید حالا تو ایران مثلا یک تانت یه مثال خوبی واسه این قضیه هست که یه تبلیغاتی قراره انجام بشه و این تبلیغاتی که قراره انجام بشه تو اون حجم دیتا داره اتفاق میفته که در داخل اینترنت هست. ما حالا احتمالاً باید سراغ گوگل کلاود پلتفرم هم بریم. این حجمی که از دیتا قرار هستش که اتفاق بیفته، میگه که میتونیم مثلا تو این هاوس این مموری یا کی ولیو استوریج سرویس ها استفاده بکنیم و میگه داره از این استفاده میکنیم در حقیقت که تو جاوا نوشته شده و برای این هستش که دیتا خیلی نزدیک باشه به کلکولیشن لاجیک as possible. میگه حالا استفاده از اینا توی پابلیک کلودز ها ممکن که خیلی هزینه بر باشه و in terms of money and performance, especially if you use application written in languages with garbage collection mechanisms such as Java. Um, but is there any way how to optimize the performance of such storage services؟ یعنی اون هدف گذاری که میاد میکنه برای خود حالا شرکت، در نهایت اینه که بیایم چیکار کنیم که این پرفورمنس رو اپتیمایز کنیم و یه کاری بکنیم که هزینه‌مون در حقیقت و پرفورمنسمون بهتر بشه. Let's consider a few cases and optimization techniques and show why we use a set of concurrent wrappers around primitive maps. که حالا این مقاله فکر کنم یعنی اینجا لینکش میخوره به همین fast util concurrent wrapper. حالا میاد میگه که یه ذره عملی تر بیایم صحبت بکنیم تو خود جاوا و میاد مثلا از یه دونه پابلیک ریکورد جاوا استفاده میکنه. با توجه به اینکه حالا سطح مخاطب توی ویدیوهای ما خیلی ممکنه که متناسب نباشه، من هر مفهوم جدیدی که هست رو سعی میکنم که توضیح بدم و در مورد مثلا فرض کنید ریکورد ها تو جاوا هم صحبت میکنم. بعضی کیورد ها هستن که نیازی که در موردشون صحبت بشه و به نظرم ریکورد میتونه گزینه مناسبی باشه برای این قضیه. که حالا کاری که من میکنم اینه که میام میگم ریکورد این جاوا. اشتباه نوشتم. این دوستمون بره خیلی خوشحال کننده میشه. خب ام،
ما برای اینکه دیتا رو بین آبجکت هامون بتونیم ایمیوتبل پاس بدیم، کاری که میکنیم از ریکورد استفاده میکنیم. حالا پرپسش رو میاد توضیح میده، میگه هدفمون چیه. میگه که ما کلاس ها رو رایت میکنیم که دیتا رو نگهداری بکنن در حقیقت، such as data will result, query result or information from a service. In many cases, this data is immutable since immutability ensures the validity of data without synchronization. To accomplish this, we create data classes with the following. بیاد میگه آقا ما مثلا میخوایم دیتا رو ایمیوتبل در حقیقت انتقال بدیم، چی کار کنیم؟ حالا استفاده ای که ما داریم میکنیم از private final field for each piece of data, getter for each field, public constructor with the corresponding argument for each field, equals method that return true if object the same class when all fields match, hash code method that returns the same value when all field match, toString method that includes the name of the class and the name of each field and its corresponding value. مثالش رو ببینیم. میگه که آقا من اومدم یه دونه سیمپل پرسن رو با نیم و آدرس تعریفش کردم. اومده یه دونه کلاس پابلیک درست کرده به نام پرسن، فاینال گذاشته، پرایوت فاینال گذاشته که پرایوت فاینال وقتی میذاریم برای اینه که ما دقیقاً مانیپولیت نشه دیتا، و تایپش هم استرینگ گذاشته، نیم و آدرس رو گذاشته. بعد میاد اینا رو تو کانستراکتورش مقدار دهی میکنه، میاد فانکشن هش کد رو، متد هش کد رو اوورراید میکنه و میگه که objects does hash name and address. ایکوالزش رو میاد پیاده سازی میکنه. آبجکتش میگه اگر دیست مساوی با آبجکت بود ترو کن، اگر نه اینستنس آف پرسن بود فالس کن، اگر آدر بود میاد یعنی یه پرسن آدر درست میکنه، آبجکت رو میکنه کست میکنه به پرسن، میاد آبجکت دات ایکوال میده که نیمش مساوی با آدر نیم هست یا نه و آدرسش مساوی با آدر آدرس هست یا نه. پس زمانی که آبجکت، اینجا من اشتباه هم فکر کنم گفتم آبجکت پرسن باشه، اینجا چیزشو گذاشته، نقیضشو گذاشته، گفته که آقا اگر آبجکت پرسن نبود که کلا فالس کن، اگر آبجکت پرسن بود یا آبجکت آدری هست که اینجا من میام در حقیقت میام چیکار میکنم، دونه دونه نیمو با اون آبجکت آدر مقایسه میکنم، آدرسش هم مقایسه میکنم، آبجکت پرسن هم که هستیم در نهایت همون آبجکت هست مشخصا. اگه همین آبجکت هم پاس داده بشه که خب مشخصا ما میایم چیکار میکنیم، میگیم آقا این هست و فانکشن تو استرینگش چیکار میکنه، این ایکوالزش پس این کارو میکنه، تو استرینگش هم که میاد میگه پرسنه که نیمش مساوی با نیم و آدرسش هم مساوی با آدرسه و در نهایت استاندارد گترز رو مینویسه و تموم شد و رفت. خب while this accomplish our goals there are two problems with it. There's a lot of boilerplate code. We obscure the purpose of our class to represent the person with a name and address. In the first gate, we have to repeat the same tedious process for each data class. Creating a new field for each piece of data, creating equals, hash code, toString methods, creating constructor that accept each fields. حالا میاد میگه که آقا as a JDK14 we can replace our repetitions data class with records. Records are immutable data classes that require only the type and name of fields. میاد میگه آقا مثلا من این دونه میام پرسن ریکورد درست میکنم که اینجا نیم و آدرس رو بهش میدم و using records a public constructor with an argument for each field is generated for us. میگه آقا خودش میاد این کار انجام میده براتون، ریکورده دیتا هم ایمیوتبل داره اتفاق میفته، این دیتا های تغییری نمیکنه، نمیتونیم مثلا دستکاریش کنیم، کلا میتونیم بیایم بگیم جان دویی مثلا اینم آدرسشه 100 linda.ln.
We also receive public getters method whose name match the name of our field for free. مثلا اینجا اومده تست نوشته واسش، میگه آقا این اسمو دادیم بهش، اینم آدرس رو دادیم بهش، یه دونه نیو پرسن درست کردیم، بعد میگیم آقا نیمش مساوی با این هست، آدرسش مساوی هست، تستش هم نوشته حالا که مثلا میگه آقا ستر گتر و این داستاناش یکی هست. اینجا داره تو فانکشنمون تو این متده داره نیو میشه. مفاهیم آبجکت اورینتد دادیم میریم جلو دیگه. پس این ریکورده کلا اومده یه ایمیوتبل کلاس رو واسه ما درست کرده که ما بتونیم به کمک این دیگه اون بویلر پلیت ها رو دیگه انجام ندیم و کلا بگیم آقا این ریکورده درست شد، یه نیمی داره، یه دونه نمیدونم مثلا آدرسی داره و اینجا کارمون جمع میشه. بعد میاد میگه که آقا پرسن 1 و 2 رو جفتش رو با یه دونه نیم آدرس درست میکنیم و متوجه میشیم که این دوتا هم با هم دیگه اسرت میکنیم تو رو که مثلا این دوتا چیزشون هست، یعنی مقدارشون با هم یکیه و دوتاشون یه آبجکت تولید شده وقتی که ما یه چیز مشابه رو داریم انجام میدیم. If any of fields differ between two person instance, the equals method will return false. میگه مقدار همش متفاوت بدی، خب مشخصا return false میکنه برای ما. بریم سراغ هشکدش. میگه که هشکدش هم مشخصا همون مقداری جنریت کرده که باید میکرد و ریکورده در حقیقت همون کارو میکنه، تو استرینگ هم داره و تمام. خب for example we can ensure that name and address provided to our person aren't null using the following constructor implementation. میگیم آقا اگر میخوای که مثلا جفتشون نال، هیچ کدومشون نال نباشن تو این مثالی که داریم میزنیم، بیا تو کانستراکتور یه دونه کانستراکتور درست کن، اینجا مثلا چیز تو بردار اینجوری objects require not null بذار و از این روش میتونی استفاده کنی. یا میتونی مثلا یه دونه کانستراکتور جدید هم واسش درست کنی. کلا این ریکورده داره یه کلاس ایمیوتبل واسه تو درست میکنه با تمام بویلر پلیت هایی که شما داری و قرار هست که دیتاش هم تغییر نکنه و به این شکل داره پیش میره. میگه آقا مثلا نیمش رو صرفا من میدم و به جای آدرسش هم آنون میدم، یعنی میتونم فقط نیم رو پاس بدم و برام آدرس آنون درست بکنه. نیم های مختلف، آدرس های آنون همیشه. As with class constructor, this field can be referenced using this keyword. For example, this name, this address. The arguments match the names of the fields. This is name and address. و note that creating a constructor with the same arguments as generated public constructor is valid, but this requires that each field be manually initialized. میگه آقا میتونی کانستراکتور هم درست کنی واسش، اما توجه کن که هر کدوم از فیلدها رو شما باید منوالی بهش اینیشیالایز کنی. اون خودش برات اینیشیالایز میکرد، حالا اینکه چرا از این استفاده بکنیم هم یه بحث دیگه است. Additionally, declare a compact constructor and one with argument list matching the generated constructor result is compilation error. میگه که اگر شما بیای چیکار کنی، یه کامپکت کانستراکتور درست بکنی and what with an argument list matching the generated constructor result in compilation error. The following won't compile. این در حقیقت معناش اینه که ما اینجا اومدیم دو تا کانستراکتور یکسان در حقیقت درست کردیم. اینجا فقط ولیدیشن اضافه کردیم. شما اگه بخواید مثلا اینو پیاده سازی بکنید، ببین یکیشو میتونید بذارید. مثلا اینجا الان این اومده گفته که آقا من همین کانستراکتوری که تو نوشتی رو، یعنی تو مینویسی رو، منم اووررایدش کردم. خب اینجا وقتی که خالی هم داشتیم ما ولیدیشن میدادیم بهش، اینجا هم داشتیم میگفتیم آقا من این کانستراکتور رو درست کردم که حالا میگم requires مثلا non null. خب اما وقتی که اینجا هم اینو داریم ایجاد میکنیم همین یکی رو، این کامپایلیشن ارور رو داریم میگیریم.
چرا این اتفاق میفته؟ به خاطر که ما داریم دقیقاً یه دونه کانستراکتور رو دوبار داریم تولیدش میکنیم و فقط اینجا ولیدیشنه، اینجا مثلا این شکلیه. اگه مثلا بخوام مثال بزنم براتون، اینو میتونم نشون بدم بهتون. مثالی هست مثلا جی پی تی داره میزنه واسه ما، میگه که آقا این اصلا کامپکت کانستراکتوره، این بهش میگن کامپکت کانستراکتور. حالا اینم یه اصطلاحی که بدونیم بد نیست. اینجا میگه آقا این کامپکت کانستراکتور recommended for validation، مثلا میشه explicit canonical constructor less concise but explicit. میگه اینجا میتونیم مثلا اینجوری هم بذاریم براش که میگه این بهترین روششه. اگه شما قراره که ولیدیشن بذاریم میتونی از این روش استفاده کنی. و اینم مثالی که حالا جی پی تی داره واسه ما میزنه و میگه که آقا اینو استفاده بکنیم. پس الان مفهوم ریکورد رو به طور کامل متوجه شدیم که چیکار داره میکنه. برگردیم رو تریواگو و بیایم ببینیم که ریکورد بیت چیه. اینجا در حقیقت واسه ما اون هش کد رو پیاده سازی میکنه، ایکوالز رو پیاده سازی میکنه و دیتا همون هم قرار ایمیوتبل باشه. و نکته که وجود داره اینه که ما میخوایم مثلا همون رو ایجاد بکنیم دیگه. اینو میتونیم بدون اینکه اون همه نکته بخوایم بنویسیم در موردش و اینا، بیایم اینو انجام بدیم. حالا نکته که وجود داره، من میخوام برگردم به جی پی تی و بیام این سوال رو بپرسم: when to use record instead of classes. Give me a compare table. خب اینجا من میخوام بیام دقیقا مقایسه کنم که کجا داریم از اون استفاده میکنیم و کجا داریم از این استفاده میکنیم. خب ببین، برای ریکوردها شما برای ایمیوتبل دیتا کریز مثل DTU، ولی آبجکت و مشابهش میتونی از این استفاده کنی، ولی برای کامپلکس بیزنس لاجیک و میوتبل آبجکتس و اینهریتنس و کاستوم بیهیویر شما باید از کلاس استفاده بکنی. این کلا ایمیوتبلیتیش اینفورس میشه با دیفالت، ولی این میتونه منوال ایمپلیمنتیشن داشته باشه، میتونه خودش ایمیوتبل بشه و اینا. کلا این بویلرپلیت کد رو نداره و یه سری چیزا رو برات چیز میکنه، درست میکنه خودش. گتر و کانستراکتور و ایکوالز و نمیدونم هش کد و تو استرینگ و اینا اوتو جنریتد هستش. دیتا انکپسولیشنش چه شکلیه؟ میگه آقا لیمیتده. Fields are always final and public. Getters generated. Fully customizable private fields control access via methods. هر چیزی که دوست داری میتونی انجام بدی. Inheritance نمیتونیم داشته باشیم. Not supported. Final implicit. شما برای دیتایی که فاینال داری استفاده میکنی، مثلا دیتیو رو شما معمولا اینهریت نمیخوای بکنی. اگه به معنای کلمه دیتیو رو داری پیاده سازی میکنی معمولا استفاده نمیکنی، ولی خب اینجا اینهریتنس رو تو کلاس های معمولی جاوا داری. explicit access modifiers automatically public میاد اینجا مستقیما به شما فقط پابلیک میده، شما نمیتونید پرایویت و پروتکتدش بکنید، ولی خب اینجا خب میتونید همه کار رو انجام بدید. اینجا canonical constructor auto generated easy validation using compact constructor. شما میتونید از compact constructor استفاده بکنی. اینجا منوال فول کنترل و تمام. لایت وی مینیمال اوورهد رو داره، ولی اینجا خب هایر اوورهد دیپندینگ آن یوزیج داره دیگه. اینجا کاستومایزبل و فلکسیبیلیتیش لیمیته، یعنی دیتا استوریج و ولیدیشن لاجیک و اینجور چیزا میتونی استفاده کنی. اونجا خب میتونی فلکسیبل استفاده کنی. serializable و comparable easy to implement built in serialization compatibility داره، ولی خب اینجا manual implementation داره دیگه. شما بخوای کامپرش بکنی باید مشخصا استفادهش بکنی. حالا مثال کی ما میایم از ریکورد استفاده میکنیم. when you want a simple immutable transparent data holder ideal for DTOs data transfer objects value objects and small classes
primarily holding data without business logic. business logic وقتی نداریم ما دیگه میتونیم راحت از این استفاده کنیم. when readability and reduction of boilerplate code are priorities. میگه اولویتت وقتی که میخوای بولرپلیت ننویسی و اینجور داستانا اینه. حالا کامپلکس لاجیک داری، اینهریتنس داری، اکستنسیبیلیتی میخوای، اینا مشخصا باید از کلاس بیای استفاده بکنی. مثال پوینت رو شما وقتی میخواید تعریف کنید مشخصا میتونید با یه دونه ریکورد درست کنید، همه مثالاش هم واسهتون هندل میکنه. ولی وقتی اکانت میاد تعریف میکنید، مثلا فانکشن به طور دیپازیت رو شما میخواید پابلیک بذارید، اینجا میگه آقا بالانس اد مثلا انقدر بیاد اضافه کن، یه فانکشنالیتی رو داره استفاده میکنه اینجا. ولی خب پوینت همیشه پوینت یه دونه ایکس و وای داره، لزومی نداره که بیاد کلاس تعریفش بکنید. و این تفاوتایی است که ریکورد و کلاس توی جاوا با هم دیگه داره. برگردیم به تریواگو و خب مشخص شد که چرا داریم از اینجا تو ریکورد استفاده میکنیم و حالا بریم سراغ ادامه ماجرا که برگردیم تو اون فسیوتیلمون صحبت بکنیم. به نظر میاد که بیشتر دیگه این ویدیو رو داریم در این زمین در نظر میگیریم که فعلا ریکورد رو توضیح دادیم تو جاوا و پس مهمی هم بود به طور کلی. ولی حالا بریم سراغ ادامه ماجرا ببینیم چقدر میرسیم به این. حالا سعی میکنیم که تقسیمش بکنیم تو ویدیو بعدی، تو سکشن بعدی بریم در مورد بقیه ماجراش صحبت بکنیم. Public record beat، میایم سورس آیدی، گروپ آیدی، بید A، بید B، بید C، کمپین آیدی، اینا رو داریم ورودی میدیم بهش که میگیم آقا اینا رو درست کن، یه دونه واسمون همه اون کاری که ریکورد میکنه رو ایمیوتیبل داره انجام میده. How many beats are needed to store a single record of beat object? Let's calculate. There are 6 integer fields, 32 bits each and 128 bits, 16 bytes in 46-bit JVM builds for Java objects header. In total, we have at least 6 cross 32 plus 128. 320. میگه 6 تا فیلد اینتیجر ما داریم بهش ورودی میدیم که هر کدومشون 32 بیتن و یه دونه 128 بیت داریم که این همیشه چیه؟ اون 16 بایت معروفه برای اینکه توی JVM builds داره بیلد میشه که برای جاوا آبجکت هدر هست. 128 بیت خیلی با آبجکت سنگینه. مشکلاتی هست که با جاوا داریم، ولی خب مشخصا استفاده هاش خیلی مشخص است که شما دارید از این چیز استفاده میکنید که این اوورهد رو میپذیرید در موردش. میگه آقا 320 بیت ما اینجا داریم دیتا ذخیره میکنیم. یه مثالی زده، میگه آقا پروژکت لیلیپوت purposes to reduce the Java object header by half or more. این پروژکت لیلیپوت رو ببینیم، من اینجا داشتمش، اینجا بازش نمیکنم. چی میاد میگه؟ لیلیپوت میگه که یه دونه آقای آیریس کلارک سال 2024 اومده ادیتش کرده، ولی نکته که وجود داره میگه آقا جاوا هدر رو بیایم از 64 بیت کمش بکنیمش 32 بیت. خب کلا میگه هدفمون اینه که 64 بیت جاوا هدر رو کم کنیم، ولی میگه که حالا ما اگه بیایم شرینکش بکنیم ممکنه که به 32 بیت هم برسیم توی سکندری گولمون. کلا هدفمون اینه که کمش کنیم. خب حالا نکته که وجود داره میگه که توی 64 بیت هات اسپات جاوا object has object header of 128 bits, a 64 multi-purpose header, word and 64 bit class pointer. خب یه دونه مولتی پرپس هدر داریم واسه اون 128 بیت، 64 بیتش هم کلاس پوینترمونه. خب یه پوینتر داریم واسش، یه دونه مولتی پرپس هدر داریم واسش. این میگه 128 بیت جاوا آبجکتس ها اینه. خب with typical average object size of 5 to 6 words. This is quite significant. Two of those words are always taken by the header. If were possible to reduce the size of header, we could significantly reduce memory pressure
which directly translate to one or more of depending what you care about or what your workload does. Reduced heap usage, higher object allocation rate, reduced GC activity, tighter packing of object, better cache locality. خب میگه آقا مجموعاً من میخوام چیکار کنم. میگه آقا معمولاً بین 5 تا 6 تا کلمه تو این جاوا هدره وجود داره، این آبجکت هدره وجود داره. خب که این 128 بیت رو داره شامل میشه، 64 بیتش که میشه کلاس پوینترمون که خب نمیتونیم بهش دست بزنیم مشخصا. 64 بیت رو میایم به مولتی پرپس هدرمون اختصاص میدیم که اون 64 بیت میگه 5 تا 6 تا کلمه است معمولا. دو تاش رو هدر همیشه گرفته. اگر بیایم این هدره رو بتونیم سایزش رو کمتر بکنیم، مشخصا میتونیم که پرشر کمتری بذاریم، فشار کمتری بذاریم، ورکلودمون رو کمتر کنیم، هیپ یوزیجمون کمتر بشه، آبجکت الوکیشن ریتمون بره بالا. این مسئله مهمیه، آبجکت الوکیشن ریتمون. جی سیمون، گاربیج کالکتورمون، اکتیویتیش کمتر بشه. tighter packing of object better cache locality. میگه آقا پکینگ آبجکت هامون هم میتونیم بهترش بکنیم. به طور کلی اگر بتونیم we could reduce the overall CPU or memory usage of all Java workload, whether it's large in-memory databases or a small containerized application. میگه آقا با این کاره من میتونم چیکار کنم؟ در مجموع بیام چه سی پی مو چه نمیدونم مموری یوزیجمو بیام کم کنم و این خب خیلی پوینت مهمیه و به دردم میخوره. The object header in 64-bit hotspot builds is currently 128 bits long. The first 60 bytes are so-called lock or mark word. The subsequent 64 bits are the class pointers. خب بریم ببینیم که چیه. لاک ورد رو داریم، کلاس پوینتر رو داریم، فیلد 1، فیلد 2، فیلد 3 و etc. For arrays we reserve an additional field for the array length. array length هم میاد اینجا preserve میکنه. خب element 1، element 2. میگه که آقا این the lock word for simplicity I'll continue to call that even is grossly imprecise. میگه the lock word، میگه آقا ممکنه که حالا این خیلی هم پرسایس نباشه، خیلی هم دقیق نباشه، ولی ما داریم از این استفاده میکنیم. میگه که is overloaded with various purposes. Locking. The 3 lowest bits are used for locking and can take the following combination. یه دونه PTR داریم که میشه locked. The upper bits interpreted as a pointer point to real header on a stack. این داره یه پوینتر پوینت هست به هدری که تو استکمون داریم استفاده میکنیم. من احساس میکنم اینجا الان داریم وارد این مبحثی میشیم که نیاز هستش که وارد استک و هیپ هم بشیم، ولی فعلا حالا نگهش داریم، یه مقداری بلک باکس نگاهش بکنیم که ببینیم که چیکار میشه کرد. فعلا سعی میکنم بلک باکسی برم جلو چون خیلی داریم دیتیل میشیم تو این قضیه. هدرمون میشه unlocks upper bits are regular object header. PTR بعدیمون که میشه monitor the upper bits points to inflated lock. header is swept up. Inflating in progress. Forwarded used by GC to indicate the upper bits points to forwarded objects, which also contains a real header. The third lowest bits and the following two states are used to bias locking, which is deprecated and will eventually be removed. که میگه جاوا ترد بوده که bias toward given thread و anonymously biased. GC مون میشه Generational GC use bits of 4 to 7 for tracking object age که خب GC مشخصا نیاز داره به اینکه object age رو نگه داره. Some GC use the header to point the relocated object during the allocation. Forwarded use GC indicate the upper bits points to forwarded objects which also contain the real header. Identity hash code
first call to system identity hash code computes the I hash and stores it into the upper bits of the header. خب اینجا هش کدش هم محاسبه میکنه و میذاره. من خیلی خلاصه بخوام بگم، یه سری چیزایی که ما در مورد لاکورد داریم صحبت میکنیم که این لاکورد کلا شامل 64 بیته که لاک اور مارک ورد جفتش هم میگن که این 64 بیته داره این دیتاهای حساس رو نگه میداره. حالا ما میخوایم اینا رو کم کنیم که هر کدومش ممکنه که بتونیم حذفش بکنیم. من اگه موافق باشید بریم سراغ اینکه یه مقداری حالا داره توضیح هم میده ها در موردش ها. خب the class pointer can either be regular pointer pointing to corresponding metaspace class instance or 32-bit compressed class pointers which when uncompressed points to the corresponding class instance. In a latter case we have 32 unused bits which may be taken to arrays to store their array length which is also 32 bits. خب کانستریتمون ببینید، حالا من خیلی وارد اینا نمیشم، ممکنه که توی ویدیو دیگه در مورد اینا بخوایم خیلی دیتیل صحبت بکنیم. فعلا این سری چیزا رو گذاشتیم، یه سری نشانه ها رو گذاشتیم برای ویدیوهای بعدی که بتونیم در موردشون صحبت بکنیم. خیلی نکات هست تو ویدیوهای قبلی هم بود که باید در موردشون صحبت بکنیم. اینم میتونیم بعداً بذاریم و به نظرم چیز جالبی هم هست، در موردش میشه صحبت کرد. کلا این پروژه لیلیپوت جالب هست برای اینکه میاد هدر یا آبجکت جاوا رو میاد کمش میکنه و سعی میکنه که کمترش بکنه. خب میشد با یه سوال از AI کار رو جمع کرد، ولی دوست داشتم که ببینیم با هم یه ذره جلو بریم توی جاوا آبجکتس و ببینیم که چیکار داره میکنه کلا. حالا میگه کانستریتمون چی هست؟ یک، اینکه پرفورمنسمون حفظ شه. مشخصا ما نمیتونیم سر پرفورمنس که همیشه دعوا داریم سرش و نمیشه کمش کنیم. If we limit number of classes, monitors, etc. that we can encode, we need a way to deal with overflow. نکته دوم اینه که میگه آقا نامبر و کلاس و مانیتور و نمیدونم فلان اینا داریم، وقتی که اینکودش میکنیم باید با اوورفلو هم چالش کنیم. حالا اینو من در موردش توضیح یه ذره مفصل‌تر خواهم داد. فعلا بدونید که ما توی خب نامبر و این چیزا بحث اوورفلو رو داریم که باید باشون چالش کنیم. requires changes in assembly across all supported platform also consider 32 bits. میگه اسمبلیش هم باید تغییر بدیم. interaction with other project like Panama, Loom, maybe Leiden که من نمیدونم اینا چیه. حالا میگه اینم یکی از کانستریت هامونه. system identity hash code it specifies 32 bits integer. We may want to use more bits, even 60 bits, 64 bits or even 128 bits to improve hash distribution, but that would require very significant spec challenges and would affect object.hashcode with all sorts of hash util Java hash util collections. خب اینم میگه حالا ما میگه که این آیدنتیتی هش کد خودش 32 بیته، ولی ممکنه که ما نیاز بشیم فضای بیشتر استفاده بکنیم ازش، یعنی 64 بیتش بکنیم، 128 بیتش کنیم که اینا میگه که اسپک بیشتری از ما میخواد، اسپیس بیشتر، یعنی اسپکمون یه ذره باید بهتر بشه. و نکته که وجود داره ممکنه که دچار مشکل هم بشیم با آبجکت هش کد. حالا میگم اینا رو خیلی دیتیل نمیشیم. و آخرش هم که اری لنثه. حالا میگه بیا چیکار کنیم، راه حلاشو میگه. من خیلی تیتروار بهش اشاره میکنم. میگه آقا پوینتر رو میتونیم کامپرس کنیم. چجوری این کارو میکنیم؟ واردش نمیشم. Instead of using pointer we could use class IDs that index a lookup table. این چیز جالبیه، اینو نگه داریم. میریم سراغ AI باهاش یه ذره بیشتر در مورد این صحبت میکنیم، چون احتمالاً ادامه مقالمون رو هم به همین سبک باید ادامه بدیم. We could backfill fields which are known at compile times, alignment gap or hidden fields. این یه ذره باز چیزتره، وارد این نمیشیم چون ممکنه که ذره پیچیده بشه. فعلا در مورد این صحبت نمی‌کنیم. در مورد قسمت بعدیش هم که دوباره backfill fields هست صحبت نمی‌کنیم. We could use site tables. یه بحثی که اینجا مطرح شد میگه که آقا بیایم lookup table استفاده بکنیم.
خب و به جای اینکه خود پوینتر رو بذاره. حالا اینا چیه؟ من جلوتر در موردش صحبت میکنم. کلاس پوینتر، لاکینگ، هش کد و جی سی رو داره دوباره باز هم با دقت صحبت میکنه در موردش. من کاری که میخوام بکنم اینه که اینو بدم به ای آی و یه ذره سیمپل تر با هم مرورش بکنیم. فکر میکنم ویدیومون دیگه تا همینجا تموم بشه. ادامه تریواگو رو تو سکشن بعدی صحبت میکنم در موردش. خب من از ای آی خواستم که line by line of article بهش گفتم که بیاد خط به خط با هم ببینیم این قضیه رو. ولی فعلا داره بیمهری میکنه و نمیخواد که جواب بده. بذار من از یه مدل دیگه استفاده بکنم. از اووان میخوام استفاده بکنم که نمیتونم استفادهش بکنم. ریزنینگ بکنیم. من پاس میکنم. جواب خوبی که گرفتم باز برمیگردم. خب من با کلی تلاش تونستم که از این AI مقداری پاسخ بگیرم. حالا امیدوارم که از اون توضیحی که خودم دادم بهتر بره جلو. ببین کلا پروژه لیلیپوت برای اینکه بدونیمش در مورد اینه که آقا جاوا آبجکت هدرمون رو کم کنیم. خب این داستان اینه که ما بیایم هدر رو کم کنیم و ببینیم که چه اتفاق داره میفته دیگه. بهترش کنیم مموری یوزیجمون رو کم کنیم، گاربیج کالکشنمون قطعا کمتر بشه. خب جی سی کمتر بهش فشار بیاد، سی پی یو کش این افیشنسی اتفاق بیفته و همه اینجور داستانا. حالا این که ما دیتیل بخوایم بیایم ببینیم که این پروژه داره چی کار میکنه یه مقداری ممکنه پیچیده باشه. من صرفا فقط یه دونه جمله‌ای که قول دادم که تو حالا از AI هم بپرسم اون جمله هرم بهتون توضیح میدم و برمیگردم رو تریواگو و یه مقداری هم توضیح بدیم در مورد تریواگو هم داره چیکار میکنه، یه سری دیتا بدیم بهتون و بریم سر وقت حالا یه ذره بیشتر وارد شدن. حالا این AI هم داره همینجوری جواب میده به ما. کل داستانش اگه بخوام دیپ دایو بشم توش، کارنت جاوا هدر استراکچر گفتیم یه دونه مارک ورد داریم یا حالا لاک ورد داریم که 64 بیته، کلاس پوینترمون 64 بیته و یه دونه 32 بیت فیلد هم اضافه میشه برای اری لنسمون که اری هدرمون تقریبا 160 بیته بوده. حدوداً که نه دیگه 20 بایته. خب اونجا اونا 16 بایتن، اینا 20 بایتن. 4 بایت اضافه شده دیگه، 32 بیت بهش اضافه میشه. حالا کاری که داریم میکنیم همین داستانی که آبجکتمون یا میتونه لاک باشه. یکی لاک استیت داره توضیح میده، اینو میخواستم بهش برسیم. لاکینگ استیتمون رو داریم نشون میدیم تو این لاک ورده. این آبجکت لاک، آنلاکت یا اینفلیتده. خب که این اینفلیتد هم توضیح میدم یه دونه چیز جدید است. دقیقاً ما همیشه لاک و آنلاک داشتیم ولی اینجا یه دونه اینفلیتد هم داریم اضافه میکنیم که من لوکاپش بکنم این رو با نمیدونم چیه. پامپت آپ شاید معنیش این باشه که تازه آبجکت بالا میاد، یه همچین چیزی. یعنی هنوز مثلا پروسسینگه، نمیدونم. باید ببینیم چیه. واقعا نمیدونم. این هنوز داره جواب میدیم. بدبخت. خیلی خوب مقاله گنده بود. Tell me about inflated state of Java object. What does it mean?
خب حقیقتا این inflated state of java object که من نمیدونستم در موردش، باعث شد که ما این مطلب خیلی خفن‌تری رو توضیح بدیم. یعنی از یه جاهای شروع کردیم به اینجا رسیدیم، به این خیلی جالبتر هست. حالا خیلی هم تو کد نبودیم امروز، ولی خیلی جالب بود. ببینید inflated به زمانی داره تلقی میشه. ما یه چیز داشتیم کلا لاکینگ توی جاوا چجوری داشت اتفاق میافتاد برای آبجکت های مختلف. یه دونه آنلاکته که خب هیچکی نمیاد استفاده بکنه ازش و اینا. این میشه حالت اول. یه حالتی داشتیم قبلا که توی جاوای 15 دپریکیت شد به نام بایس لاکینگ. A thread owns the lock and no other thread has tried to acquire it. که میگه آقا یه دونه ترد میاد میگیره کلا داستانو، بقیه هم اصلا هیچکی ترای هم نمیکنه که اکوایرش بکنه. بعد اینجا مارک ورد ما که در موردش صحبت کردیم که تو هدر جاوا ابجکت هست، پوینتره به اون اونینگ ترد رو میرفت ذخیره میکرد. If another thread tries to lock the object, bias locking is revoked and it moves to lightweight lock. خب یه باعث لاکی داشتیم که یه دونه ترده میومد اون میکرد یه دونه آبجکت رو، میگفت آقا این مال منه، تو اون مارک وردم میومدیم ذخیرش میکردیم. بعد وقتی که یکی دیگه میومد، کلا همیشه مکانیزم تو جاوا اینجوری طراحی شده و نکاتی که داریم میبینیم اینجا اینه که تا زمانی که کسی نخواد بیاد دسترسی پیدا کنه به شما، حالا اون آبجکت، یعنی حالا یه ترد باشه یا هیچ تردی نباشه، در این صورت ما یه لاک ضعیفی داریم که بهش میگن لایت ویت لاکینگ. خب که الان دیگه لایت ویت لاکینگ کلا میره تو داستان. اول نو لاکینگ، بعد یکی که میاد ورش میداره استش میشه لایت ویت لاکینگ. قبلا یه بایس لاکینگ هم بود که تو اون ترده میومد اون تردی که برداشته بود و لاک کرده بود آبجکت ما رو اون میکرد. اما اتفاقی که داره میفته اینجا، قبلا تو بایس لاکینگ اینجوری بودش که وقتی که یکی دیگه هم میاد میخواد بگه که آقا منم میخوام این آبجکت رو استفاده بکنم، اون بایس لاکینگ ریورک میشد و میرفت تو لایت ویت لاکینگ. الان فکر کنم این حذف شده، حالا نمیدونم دقیقاً، ولی اینجا داره اینو میگه لایت ویت لاکینگ مستقیم میشه، یعنی ما از نو لاکینگ میریم تو لایت ویت لاکینگ. اینجا میاد میگه when multiple threads access to an object but without high contention. یعنی چیه؟ اینجا یه مکانیزمی داره استفاده میکنه به نام CAS یا Compare and Swap. میاد چیکار میکنه؟ Object header is copied to the thread stack. خب و atomic CAS is used to acquire the lock. This is fast because it avoids OS level locking mechanism. این میگه تو لایه همون اپلیکیشن داره اتفاق میفته، این لاکینگی که داره اتفاق میفته، یعنی این لایت ویت لاکینگ داره تو لایه اپلیکیشن اتفاق میفته. If contention increases, the lock is inflated to a high weight monitor lock. خب inflated locking چیه؟ یا من گفتم های ویت، فکر کنم هیوی ویت. هیوی ویت لاک چیه؟ میاد میگه که آقا فرض کن که چه اتفاقی افتاده، چند تا ترد دارن رقابت میکنن سر اینکه یه لاکی رو بذارن روی آبجکتی. اینجا دیگه از لایت ویت خارج میشه دیگه. اینجا میگه من جاوا میاد میسپره به او اس، که اینجا اتفاقی که میفته اینه که داره طولای او اس هندل میشه. خب مشخصا دیگه اینجا کانتکست سویچینگ رو داریم که این قضیه کانتکست سویچینگ خیلی مسئله مهمیه و اینکه او اس بیاد در حقیقت لاک رو از رو ابجکت های مختلف برداره. کانتکست سویچینگ یعنی که لاک از روی این یکی برداشته بشه تو لایه او اس و بعدی بیاد بگیردش، و این قضیه یعنی یه ترد دیگه بیاد بگیردش. این اتفاق دیگه خیلی هزینه بر هست و هیوی ویت لاکه در حقیقت، که اینجا میاد میگه که پس چند تا ترد دارن رقابت میکنن، میگن آقا ما این آبجکت رو میخوایم. The object header is replaced with a pointer to separate log structure called a monitor object. یه دونه حالت observer این وسط داریم. خب یه observer پترنی داریم این وسط که یه مانیتور آبجکت هست. این مانیتور آبجکت میشه اون پوینتری که
که دیگه ما این لاکر رو با اون هندلش میکنیم، یعنی مانیتور آبجکت رو داریم که مانیتور آبجکت خودش چیکار داره میکنه. یه دونه میوتکسه توش، یه لیست آف تردی هستن که اکوایر میخوام بکنن لاکو، و ادیشنال متادیتا فور سینکرونایزیشن هستش. این سینکرونایزیشن هم مبحث خیلی مهمی است تو جاوا، حالا بهش میرسیم، ولی فعلا اینو بدونیم جالب بود. کلا پس این اینفلیتد لاکینگ همون هیوی ویت لاکه که چه زمانی اتفاق میفته که یه آبجکت در حقیقت بهش میگن اینفلیتد شده، زمانیه که چند تا مثلا یه دونه ترد دیگه ای میخواد بدون آبجکتی که لایت ویت یا تین لاک رو داره، یه لاک ضعیف داره، میخواد به اون دسترسی پیدا کنه، میره تو حالت اینفلیتد. JVM detects contention multiple threads trying to lock the same object و the tin lock is removed or and a new monitor object is allocated in memory. یه دونه مانیتور آبجکت درست میکنیم وسط، میگه آقا دیگه از صورتش با تو برو کارتو انجام بده، دسترسی بده، نمیدونم اینجا مثلا گفته بود دیگه list of threads waiting to acquire the lock. یه چیزی تو سمافور هم دیدیم، حالا تو ویدیوهای قبلی داشتیم این قضیه رو. threads cannot acquire the lock are put in a block state and must wait until the lock is released. خب این مانیتور آبجکت میاد این کارا رو دیگه هندل میکنه واسه ما، یعنی یه دونه ابزرور تور داریم که اینجا میاد هندل میکنه چی کار کنیم و این داستانا، خودش هم دستور میده. مثالش رو ما توی ساگا پترن هم داریم تو میکرو سرویس ها، حالا خیلی نمیخوام وارد اون قضیه بشم، ولی به طور کلی این چیز جالبیه که این مانیتور آبجکت میاد کارا رو انجام میده. The object header is updated to point to this monitor. کلا آبجکت هدر دیگه میاد پوینت میکنه به اون مانیتوره، یعنی دیگه این آبجکت یه مانیتوری داره، اون مانیتوره رو دیگه آبجکت هدر میاد هندلش میکنه. Future threads trying to acquire the lock will now use the monitor locking mechanism, which involves OS level synchronization such as mutexer or condition variables. که اینجا داره کاری که میکنه، چون سیستم کال دیگه داره میزنه، اون مانیتور آبجکت دیگه به جای اینکه سی پی یو اینستراکشن کار باشه، operating system synchronization primitives استفاده میکنه، میوتکس و ویت کیو و اینا داره استفاده میکنه که کانتکست سویچینگ بین کرنل و یوزر مود داره اتفاق میفته و خب این هزینه بره. و threads may be put to sleep if a thread cannot acquire the lock is blocked and must wait for a signal to wake up. حالا دیگه این مدلی که هندل میشه دیگه خیلی ما نمیخوام واردش بشیم، ولی کلا این بحثه داره اتفاق میفته. more memory overhead, a separate monitor object must be allocated and managed. یه دونه مموری اوورهد هم اتفاق میفته تو این inflated locking. و مثالی هم که زده، اومده یه دونه فانکشن مین درست کرده، ترد یک رو درست کرده، یه ترد دوی هم گذاشته، ترد یک رو استارت کرده، ترد رو اسلیپ کرده برای 100 ثانیه، ولی اینجا وقتی که ترد یک میگیردش 1000 ثانیه اسلیپش میکنه. اینجا 100 ثانیه اسلیپ کرده، ترد دو رو استارت کرده. اتفاق که میفته چیه؟ تردا رو هم با هم دیگه جوین کرده. اتفاق که میفته اینه که تا زمانی که ترد یک کارش تموم نشه و لاک ور نداره، ترد دو بلاکه، ترد دو اکوایر میکنه. و حالا چجوری بیایم از لاک اینفلیشنه فرار کنیم؟ میگه که use fine grained locks instead of one big lock on entire object lock only the necessary parts. میگه همه قسمت ها رو با هم دیگه لاک نکن دیگه آقا. خب این کلمه این reentrant lock instead of synchronized، این قضیه reentrant lock اینجا پیش میاد. یعنی ما الان رسیدیم به اون مرحله که اصلا ببینیم reentrant lock برای چی اومده وسط. اینجا اومده گفته که آقا من یه دونه reentrant lock درست میکنم که lock میکنم، ترای میکنم critical sectionم و تو فاینالیم لاک رو آنلاک میکنم. خب reentrant lock gives more control over locking preventing unnecessary lock inflation. میگه آبجکت رو نیومدیم ما اینجا ببندیم دیگه، یه دونه لاک گذاشتیم وسطه و اینجا لاک میکنیم. حالا مثالش هم تو گولنگ داریم، نمیخوام واردش بشم.
use concurrent data structure instead of locking an entire collection. میایم چیکار میکنیم؟ کجا داریم انجامش میدیم؟ میگه synchronize my list رو بیا انجام بده، my list رو اد کن. use the Java concurrent collection such as concurrent hashmap or copy on write array list. میگه این به جای اینکه بیا کلا کالکشن رو داستان کنی، بیا از کانکورنت هشمپ استفاده کن. اینجا حالا نکته که داریم در موردش صحبت میکنیم اینه که چرا داریم از کانکورنت هشمپ استفاده میکنیم. اینجا به نظرم مسیر خوبی بود که رسیدیم به اینکه حالا ما بیایم از کانکورنت هشمپ استفاده بکنیم. مثلا برای این دونه کالکشنی که میخوایم استفاده بکنیم، اینجا مثال لاک اینفلیشن رو دیدیم توی جاوا و نکاتی که داشتش رو، و چیز کلا جالبی بود. inflated lock occurs when a lightweight lock cannot handle contention efficiently. The JVM allocates a monitor object and updates the object's header to point to it. It means that when you want to handle this, you should have monitor objects. یعنی معنیش اینه که کلا شما باید مانیتور آبجکت داشته باشی و این مانیتور آبجکت خب مشخصا میاد هم سلوور میکنه، بخاطر این کانتکست سویچینگ داریم وسط، سیستم کال داریم، ترد بلاکینگ داریم و همه اینجور داستانا. جاوا میگه من تا زمانی که ندیدم رقابتی برای این آبجکت هست نمیام وارد این قضیه خودمو بکنم. یعنی مکانیزمش این شکلی داره هندل میشه و اینجا میاد خب کانتنشن رو هندل میکنه و پریونت میکنه unnecessary. میگه که concurrent utilities میتونیم که این کاره رو پریونتش کنیم، لاک اینفلیشن اتفاق نیفته. با کانکارنت میایم همچین کاری رو هندلش میکنیم. یکی از راهاش این بود. یکی دیگه از راهاش همین بودش که رینترنت لاک استفاده بکنیم که این رینترنت لاک گفتیم چجوریه که بیایم تیکه تیکه فقط کریتیکال سکشن رو بیایم چیز کنیم، خودش هم ریلیز کنیم لاکمون رو. این کاری هستش که داریم انجام میدیم. من فکر می‌کنم چون ویدیومون تایمش خیلی طولانی شد بهتره که دیگه اینجا پاس کنیم ویدیو رو و ویدیو بعدی رو توی یه تایم دیگه بگیریم. من فعلا با شما خداحافظی میکنم. امیدوارم که از این مطلب استفاده بفرمایید. خدا نگهدار.